سلام. سلام عزیزم. چرا جا خوردی؟ مگه گربه دیدی؟ زن من از گربه ها میترسه. باید از سگا بترسیم. گربه ها که کاری ندارن مگه گاز میگیرن. اگه گربه ها عصبانی بشن، از سگا هم خیلی خطرناکتر میشن. البته درست میگی. نباید گربه ها رو عصبانی کرد، وگرنه سگا هم از پسشون بر نمیان. آره با چشمای خودم دیدم. این بحث سگ و گربه رو ولش کنید. مهمون رو منتظر نذار، ببرش تو. آره بیا بریم تو. سلام. علیک سلام. بریم داخل. بیا تو. مادر جان. مادر جان یه لحظه ببینید کی اومده. ببینید دیگه. کی اومده؟ وای خدای من. بسم الله. بسم الله. زنده باشی حوری قشنگ من، دختر من. کی اومدی؟ مادر جان حوری با نوه‌تون اومده اینجا که ماها رو ببینه و بیشتر با همون آشنا بشه. خدا خیرت بده عزیزم. برو بریم اون طرف بشینیم. خوب کردی اومدی عزیزم، خوش اومدی. من باش حرف میزنم. چی میخوای بگی شالو؟ راضیش میکنم. حرف تو رو گوش نمیده. حداقل بهش میگم که حوری اینجا نیست. آها باشه، برو بهش بگو تا بفهمه که ما چقدر بدبختیم. به جای اینکه دم خونه خودمون وایسه، بره دم خونه قیصر وایسه. شفی درست نیست اینطوری دم در نگهش داری. آره خب برو بهش بگو بیاد. جلوش خم و راست شو، براش چای بیار. اینقدر حل و الواش کن تا پر رو تر بشه و آبروی ما رو بیشتر ببره. اینجور آدما فقط یه زبان میفهمن، زبان زور.